من رحمن فتح. سخنی امروز پیغامبر. به نام خداوند بخشنده مهربان. و عبدالله می گوید که پیامبر خدا درود بر او هنگامی که به منطقه زیتووا جای از نزدیک مکه مکرمه می رسیدند در آنجا منزل کرده شب می خوابیدند. چون صبح می شد هنگامی آمدن به مکه نماز صبح را ادا می کردند و جایی که پیامبر خدا در آنجا نماز خواندند عبارت از تپه ریگی بسیار سختی است و مسجدی که در اینجا بنا یافته است در آن موضعی که پیامبر خدا نماز خواندند نیست، بلکه در پایان آن موضع روی تپه ریگی سختی دیگری است. یا مسلمین صلوا علیه اللهم صل علی محمد. من رحمن